سلام عرض میکنم خدمت همگی، مخلص همگی، چاکر همگی. خیلی چاکریم ما. آخه برنامه ما امروز، آیا تا به حال صدای خداوند رو در دلتون شنیدید و میشناسید؟ خب من میخواستم اول بگم که این برنامه ما مثل چی مونه. یه بارم گفتم با کشیش هرمز، مثل آشپزخونه میمونه. ما اینجا چی هستیم؟ غذا میپزیم برای شما تو قلبمون از کلام خدا، بعد میاریم خدمت شما که شما بخورین ببینین که این غذا تو قلبتون خوبه یا نه. تو انجیل نوشته که خداوند رو مزه کنین ببینین که خداوند چقدر خوب و چقدر شیرینه. یه بچه کوچیک میبینین لبخندش خیلی قشنگه، صداش خیلی قشنگه. بعد حالا ما بزرگتر میشیم انقدر بلا سر هم دیگه میاریم زیادم گاهی اوقات قشنگ نیست، ولی بچه کوچیک، بچه نوزاد خیلی لبخندش قشنگه. اگر خداوند انقدر به صورت یک بچه کوچیک نتونه شیرین باشه، پس اون خداوندی نیست که ما چیکار کردیم؟ صداش رو شنیدیم. خب آیا تا به حال صدای خداوند رو در دلتون شنیدید و میشناسید؟ اولین مسئله اینه که صدای خداوند رو بشنویم. دومین مسئله اینه که بشناسیم، چون این روزا مخصوصا، البته همیشه تو تاریخ ملت مشکلات داشتن، مشکلات همیشه بود، ولی الان صدا خیلی زیاده. حالا شد ببینیم مثلا 100 سال پیش اینترنت و این چیزا که نبود که صدا کمتر بود، تلویزیون که نبود صدا کمتر بود. البته خب شیطون همیشه صداش بلند بود. الان انقدر صدا زیاده آدم گاهی اوقات نمیدونه که دنبال کدوم صدا بره. این صدا میاد مثلا، حالا از نظر غذایی صحبت بکنیم، مثلا اینجا امریکا که قربونش برم هر روزی امروز میگن که این رژیم رو بگیر، همه گوش میکنن. خب یه صدا بود، صدا هم خیلی قشنگه، میگن اگر مثلا بری این رژیم رو بگیری بعد از رژیم غذایی بعد از یه مدت 20-25 کیلو کم بکنی. همه ما بس آدما مثل چی هستیم؟ ببخشید شما نه، من مثل گوسفندیم دیگه. احتیاج داریم یکی ما رو چیکار کنه؟ هدایت کنه. البته خود عیسی مسیح هم به ما گفت شما مثل گوسفند میمونیم، ولی من شبانی هستم که جونم رو برای این گوسفندا میدم. آدم‌ها همیشه دنبال یه صدایی میگردن که دنبال چی؟ اون صدا برن. خب صدای خداوند صدای خوبیه. صدایی نمیاد که بدبختی و بیچارگی بیاد. این صدای خداوند صداییه که ترس و دلهره و دلشوره نمیاره. چقدر ما ایران سابق، الانم خب فکر میکنم همینه دیگه، چقدر دلشوره بود. که آدم همیشه دلش یه جورای شور میزد. خدای نکرده آدم مثلا فکر میکرد الان مثلا یکی زنگ بزنی یه خبر بدی به من بده، خدای نکرده یکی اینطوری شد، یکی اون شکلی شد. همیشه انگار این ته دل شور میزد. دلشوره، دل انگار که توش نمک ریختیم پر کردیم، همش شورشوری میکنه. تو این دل الهی که شکر بریزه خدا، که این دل همیشه تو شیرین باشه به جای اینکه شور بزنه. خب برگردیم به همون اول. آیا تا به حال صدای خداوند رو در دلتون شنیدید یا نه؟ خب خیلی هم ممکنه بگن آره ما مثلا مسلمونیم، خب صدای خدا رو شنیدیم دیگه، این قرآن اینجا هست، بعد پیغمبرا هم اومدن. البته ما که پیغمبرا صداشون رو که ضبط نکردیم، اون زمان که نمیتونست کسی ضبط بکنه، به هر حال نوشته است دیگه. اینا اومد، خب اینا کلام خدا، ما کلام خدا رو شنیدیم، صدای خدا رو شنیدیم. مسلمونا میگن ما خب قرآن رو شنیدیم، میان میخونن با لهجه قشنگ میخونن، آره من شنیدم. مسیحی ها میگن خب آره ما صدای خدا رو شنیدیم دیگه، این انجیل هست، صدای خداست. خب من منظورم خب اونم هست، ولی منظور واقعی من اینجا این سوال اینه که آیا صدای خداوند رو در داخل قلبتون شخصا شنیدید یا نه؟ ممکنه بعضیا بگن که بابا من کی هستم که صدای خداوند رو بشنوم؟ یه عده پیغمبر بودن که خیلی آدمای خوبی بودن، خیلی آدمای پاکی بودن. اونا نیست که اینقدر پاک بودن چیکار کردن؟ گوششون تونش صدای خداوند رو بشنوه. ما صدای خداوند رو، من کی هستم که صدای خداوند رو بشناسم؟ مثلا من یه تاجر بازارم، میرم پول در میارم، بعد خیلی هم وضعم خوبه، نمیدونم اصلا خدا منو دوست داره یا نه، چون خیلی هم شاید به بقیه کمک نکنم. خب پس من فکر نمی کنم بتونم صدای خداوند رو بشناسم یا بشنوم. من مثلا
حالا زندگی خودم میکنم دیگه، صدای خداوند رو خوب من فکر نمی کنم من بتونم بشنوم. خب پس من جز این دسته نیستم. یکی دیگه ممکنه بگه ای پسر جان تو چه میدونی، من الان پیرم، من یک عمر کارگری کردم، صبح رفتم سر چهارراه واسادم، بعد دنبال یکی میگشتم که بیاد یک روزی من اجیر بکنه. من خدا که با من کاری نداره که. یه سری دیگه ممکنه بگن آقا من خیلی گناه کردم تو زندگی، من خدا که با من صحبت نمیکنه. انگار که خدای ما یه خدایی که فقط با یک گروه خاصی صحبت میکنه، یک گروهی که مثلا این خودش دوست داره، یک گروهی که مثلا خیلی خدایی هستن، با اونا صحبت میکنه. اصلا هم این خبرها نیست. خداوند انقدر معرفت داره، انقدر لطف داره، تو انجیلش هم نوشته که گفت من کلام خودم رو، حرف خودم رو تو قلب همه انسان ها گذاشتم. پس کلام خدا تو قلب همه ما هست، بود، خواهد بود. فرق نمیکنه شما مسلمونین، شما مسیحی هستین، یا شما هندی هستین، یا یکی مثلا میبینی خدای نکرده گاو میپرسته، فرق نمیکنه. داخلا که برین به اون قلب، اون زیر ایناش که برسین، کلام خداوند رو ما همه میدونیم اونجا هست. یه سری اسمشو گذاشتن وجدان که ممکنه اون باشه یه قسمتیه، ولی خب خداوند خیلی بزرگتر از کلام وجدان ماست. خب ما گاهی اوقات متاسفانه میریم اون وجدانه رو، همون یک کوچولو کلام خداوند که تو قلب اون هست رو، اونو میکشیم، میگیم اگر من به تو گوش بدم من زندگیم داغون میشه، پس تو رو میذارم کنار. خب حتی اونم که کشته باشیم، انقدر خداوند معرفت داره که بازم اگر ما بخواهیم با ما صحبت میکنه. ببخشید خورده تون صحبت کردم. من خانومم قبل اینکه برنامه شروع بشه ازش پرسیدم، گفتم ببینم نظرت چیه سوزی، بهم بگو که چی بگم به ملت، چون من معمولا چیز میز آماده نمی کنم. یه سری اینجا کلام خدا رو می نویسم، ولی خب از تو قلبم دوست دارم صحبت کنم. گفت خانومم گفتش که من سال 1996 بود، گفتش که من برای اولین بار که صدای خداوند رو شنیدم، گفت اصلا زندگی من انگار یه انقلابی تو این زندگی من تو وجودش، انقلاب بیرونی نه، تو زندگی بیرونی نه، انقلاب داخل درونی. گفت اصلا یه انقلابی به وجود آمد که ای بابا من واقعا صدای خدا رو شنیدم. خیلی مهمه. خب این از اون مسائل نبود که مثلا از صدای وجدان باشه، اونا رو خب قبل اون شنیده بود. گفت اصلا شنیدم، حس کردم که خداوند با من صحبت کرد. خب بعضی ممکنه بگن آقا مثلا شما کی هستین که ادعا میکنین خداوند با شما صحبت کرد؟ ما هیچ کسی نیستیم. اون کسی که یک کسی هست که خداوندی که دنیا رو آفرید، اون اگه دلش بخواد با هر کی صحبت بکنه صحبت میکنه. نباید هم پاک باشیم، اون ما رو پاک میکنه. مسیح موقعی که انجیل میگه مسیح کلام خدا انسان شد، روی زمین قدم زد. مسیح موقعی که روی زمین قدم میزد بیشتر با گناهکاران صحبت میکرد. پس کلام خداوند به گناهکاران نزدیکتر بود. اونایی که ما میگیم گناهکار، همه ما گناهکاریم. اونایی که جامعه بهشون میگفت گناهکار، ممکنه جامعه به یه سری گناهکار نگه. چرا؟ جامعه مثلا میبینه شما یه کار خوبی دارین، مثلا به قول ما ریشمون بلنده، لباسمون هم یقمون هم میبندیم، که خود من یقمو میبستم بالا، بعد میریم مثلا نمازمون هم میخونیم، نوزمون هم میگیریم، کسی پشت سر ما حرف بد نمیزنه، بعد خمس و زکاتمون هم میدیم، جامعه ما رو بیگناه میخونه. ولی انجیل میگه کسی بیگناه وجود نداره. چرا؟ شما خدا رو میذاری اینجا که بیگناهه، بعد ما رو میذاری کنارش، مطابقت که میکنی میبینی که ای بابا همه ما گناهکاریم. پس خداوند اگر بخوایم واقعا ببینیم کلامش به گناهکاران نزدیکتره. چرا؟ چون مسیح گفت من اومدم چون به مریضا کمک کنم، به اونایی که گناه میکنن کمک بکنم. به هر حال خب حالا بریم ببینیم که مثلا یکی مثل من، یکی مثل سوزی، یکی مثل کشیش هرمز، یه کسایی که ما مثلا میگیم مسیحی هستیم، مسیحی که یعنی مسیح رو تو قلبمون داریم، چجوری کلام خداوند رو شنیدیم؟ نه به عنوان وجدان ها، اونو همه میشنون. واقعا کلام خداوند اومد تو بدن ما، از تو گوشمون هم نبود، انگار تمام بدنمون حس کرد خداوندی که دنیا رو آفرید با من صحبت کرد. خب
یوحنا باب 10. اونایی که انجیل ندارند فقط گوش کنن. یوحنا باب 10. این انجیل یوحنا خیلی قشنگه. اونایی هم که تا به حال انجیل رو نخوندین برین این انجیل یوحنا رو پیدا بکنین، حتی به عنوان داستان هم که هست، چون یوحنا خیلی رابطه صمیمانه‌ای با مسیح داشت. وقتی رابطه صمیمانه شما با یکی دارین متوجه میشین اون طرف قلبش چیه. ما مثلا همه ما یه سری دوست داریم که انقدر صمیمی نیستیم، یه چند تایی دوست داریم که رابطه صمیمی بین ما وجود داره، یعنی رابطه قلبی، که ما دقیقاً اون طرف هرچی هم که مثلا خجالتی باشه به ما با ما که میرسه قلبش رو چیکار میکنه؟ میریزه بیرون. یوحنا از اونا بود. یوحنا باب 10 از آیه 24 شروع میکنیم. یهودیان در اطراف او گرد آمدند و از او پرسیدند، اطراف مسیح، عیسی مسیح، تا کی ما را در بی تکلیفی نگاه می‌داری؟ گفت آقا تکلیف ما رو اینجا مشخص کن. اگر مسیح هستی آشکارا بگو. عیسی گفت من به شما گفتم اما شما باور نمی‌کنید. میگه من بهتون گفتم ولی خب شما باور نمی‌کنید. کارهایی که به نام پدر انجام میدهم بر من شهادت میدهند. چون خیلی مردار رو بلند کرد از مردن، بعد خیلی ها رو شفا داد. گفت اگر شما من رو قبول نمی‌کنین اقلا اینا رو ببینین. تا به حال کی تونست بیاد مثلا مرده رو اینقدر اختیار داشته باشه بگه بلند شو، مرده بلند بشه؟ خب این کارا رو کرد. اما شما چون گوسفندان من نیستید ایمان نمی آورید. میگه آقا شما اصلا نمیخواین گوسفندان گله من باشین. از همون اولم خدمت همگی، خدمت همه قلب‌ها عرض کردم یه خورده مواظب باشین. صدا خیلی زیاده، مخصوصا الان تو ایران. نیست جوانای ما، البته جوانای ما خیلی باهوشن، نمیدونم این چی شد تو این نسل، همه خیلی باهوشن. الهی که اون هوش رو یه جوری خدا استفاده بکنه که به خداوند و به قلب خودشون نزدیکتر بشن. صدا تو ایران الان خیلی زیاده، اصلا صدا تو خاورمیانه زیاده. اینقدر اینترنت اومد، نمیدونم تلفن اومد، الان دیگه از توی تلفنتون دیگه با تمام دنیا میتونین تماس بگیرین. پس وقتی این کارو میکنین صداهای مختلف رو میشنوین دیگه. این یکی میاد میگه تو گله من بیا. من الان شنیدم ایران یه سری هستن، اصلا یادم رفت من چون اینا رو زیاد توجه نمیکنم، که مثلا میگن یک دینی اومد که آقا همه از هر دینی یه خورده گرفتن، مثلا گفتن اینو از این دین میگیرم، این از این دین میگیرم، این از این دین میگیرم، اینم از اینجا میگیرم، بیا یک دینی برای خودمون درست بکنیم، همه ما یه گله‌ای بشیم، بعد دنبال این چوپان بریم. حالا نمیدونم چوپان الان تو ایران کیه و یا رهبرشون کیه، خدا لای که همه رو عمر بده، خدای لای که اونا رو به چوپان واقعی که عیسی مسیح هست معرفی بکنه. پس ما همه گوسفندیم. خود عیسی مسیح هم گفت شما مثل گوسفندانی میمونین ولی از گله من نیستین. یعنی چی؟ شما نمیخواین تو گله من بیاین. گوسفندان من صدای من را میشنوند و من آنها را میشناسم و آنها به دنبال من میآیند. خب دوباره بگم، گوسفندان من صدای مرا میشنوند. خب اینجا صبر کنیم، یه ترمزی بزنیم اینجا. پس راه شنیدن صدای خداوند چیه؟ که اول وارد گله اون بشیم. اگر توی گله یکی دیگه هستیم بگیم که بابا جان این چوپونه تا حالا هم ما رو کتک زد و لگد زد و هر چند وقت در میون یکی از این گوسفندام ناپدید شد، انگار یکی گرفت و کشت و کبابش خورد و با قول ما شیشلید. انجیل میگه که من تنها شبانی هستم، عیسی مسیح میگه من تنها شبانی هستم که جون خودم رو برای گوسفندان خودم میدم. عجب. بعد اینجا میگه گوسفندان من صدای مرا میشنوند و من آنها را میشناسم. پس این عیسی مسیح صدای گوسفندی هم بلده، میدونه چجوری با گوسفنداش صحبت بکنه. میگه صدای من، خدا نمیتونه دروغ بگه، میگه صدای من رو میشناسن. اگر شما تا به حال تو هر گله دیگه ای بودین، البته این یا تو این نشه، ما داریم صحبت میکنیم، منم خودم توی گله هستم که اگر دیدین خوب نبود بی خود
سعی نکنین توی یه گله دیگه وارد بشین بگین آقا من مثلا این رو آزمایش کنم، یا اصلا بی‌گلگی بگین اصلا من نمیخوام وارد هیچ گله بشم، من خودم چوپان زندگی خودم میشم. نمیتونین، نمیکشین. 2-3 سال شاید بکشین، بعد نمیکشین. چرا؟ چون ما در اصل جزء گله خداوندی هستیم که دنیا رو آفرید. چاره دیگه هم نداره. ما رو هم خیلی دوست داره. چاره هم نیست. نمیتونیم از عشقش هم در بریم. هست دیگه، ول نمیکنه ما رو. چوپان واقعی اونه. گله اونه. باید دنبال خداوند واقعی بریم، صداش رو بشنویم. بعد عیسی مسیح میگه من به آنها حیات جاویدان میبخشم و آنها هرگز هلاک نخواهند شد. یعنی هرگز کشته نمیشن، گوشتشون کباب بشه برای یکی، پوستشون مثلا لباس بشه برای یکی، و هیچ کس نمیتواند آنها را از دست من بگیرد. خب ما برنامه‌های ما اینقدر طولانی است که بشینیم قشنگ صحبت بکنیم، ولی اگر این حرفایی که میزنیم تو قلبتون بره، خودتون برین آزمایش بکنین، به عیسی مسیح بگین که من میخوام وارد گلت بشم، اصلا 1 هفته، 2 هفته، 3 هفته، 1 ماه، ببینم چی کار میکنی، چه شبانی هستی، تا اون وقت ببینیم چی میشه. خب صدای خداوند که از درون شنیده میشه ما رو معمولا نمیتونه عوض بکنه. خیلی از دینای دنیا هستن میان میگن، حتی انجیل ما یا قرآن میان میگن این کلام خداونده، شما گوش کنین، بعد این مطابق کلام خداوند خودتون رو عوض بکنین. کلام خداوندی که بیرون صحبت بشه معمولا این قدرت رو نداره که ما رو عوض بکنه، حتی اگه کلام خداوند واقعی هم باشه. البته هر دینی میگه که کتاب ما درسته، ما داریم راجع به خدایی که دنیا رو آفرید صحبت میکنیم. کلام خداوند اگر داخل قلب ما، از داخل قلبمون کلام خداوند رو بشنویم، اون وقته که اون کلام میتونه زندگی ما رو چیکار کنه؟ عوض کنه. هم زندگی داخلی ما رو عوض میکنه، هم زندگی خارجی ما رو عوض میکنه. پس کلام رو از کجا باید بشنویم؟ در داخل قلب خودتون. خب حالا یه مشکل بزرگی اینجا واسطاده. قلب ما اینقدر نیست چاقو خورد و خنجر خورد و بعد شبانان دیگه یا زندگی اذیت کردن قلب ما رو، ما اصلا سعی میکنیم با قلبمون ارتباط نداشته باشیم، با مغزمون ارتباط داریم. به نظر من اینو خیلی محکم قبول دارم که ما باید سعی بکنیم با قلب خودمون ارتباط برقرار بکنیم. شما من باید قلب خودمون رو بشناسیم. من گاهی اوقات به دوستا که میرسم میگم که حال قلبت چطوره؟ قلبت چطوره این روزا؟ اگه یکی از من بپرسه اگه از من بپرسن حالت چطوره، میگم خوبم، مرسی، خوبم، قربان تو، چاکریم، خوبم. اگه یکی بیاد به من بگه قلبت چطوره، میگم قلبم باید برم اون تو ببینم ای بابا خیلی خبر اونجا هست، پر شده قلب من، درد زیاده، مشکلات زیاده، اصلا دنبال قلب نمیریم. انگار که قلب تصادف کرد. چیزی خدای نکرده ایران ما که بودیم اون زمان تصادف زیاد بود. من خودم چند بار دیدم آدم‌ها تصادف کردن، دوستان تصادف کردن، بابا منم تصادف کردم. حساب بکنیم مثلا یه طرف داره میره خودش هم نمیدونه، یه دفعه ماشینی خدای نکرده میاد، چیکار میکنه؟ میخوره به این به این انسان. چیکار میکنه؟ بیچاره میکنه آدمو رو دیگه. ببخشید دنبال دوربین میگشتم. قلب ما هم همینه. قلب ما هم دنبال دوربین میگرده. قلب ما میگه آقا خدا کدوم طرف نگاه کنم. گاهی اوقات قلب چیکار میکنه؟ تصادف میکنه. خداوند که میاد، عیسی مسیح که میاد، خداوندی که اومد روی زمین قدم زد، میگه قلبت هم بده به من نه تنها قلب خودم رو بهت نشون میدم، بلکه قلب خودت رو هم بهت نشون میدم. یه کاری میکنم که بعد از یه مدت دوست قلب خودت باشی. چون ما دوستی باید با قلب خودمون ایجاد بکنیم. گاهی اوقات ما قلب خودمون هم یه جورایی خفه میکنیم، میگیم آقا دیگه صحبت نکن با من، نمیخوام صدات رو بشنوم. خب ما اگه صدای قلب خودم رو نشنوم، چجوری میتونم صدای خداوند رو که از تو قلب من صحبت میکنه بشنوم؟ پس صدا از قلب میاد. وقتی عیسی
متی باب 16. اونم که انجیل ندارن گوش کنین، فقط اونم که دارین خیلی زحمت نکشین، اونم گوش کنید. من تو براتون میخونم. متی باب 16 از آیه 13. وقتی عیسی به نواحی اطراف قیصر رسید، از شاگردان خود پرسید به نظر مردم پسر انسان کیست؟ یعنی خودش میگفت کی؟ مردم چی میگن؟ آنها جواب دادند بعضیا میگویند یحیای تعمید دهنده است، عده‌ای میگویند الیاس و یا یکی از انبیا است. عیسی پرسید شما مرا کی میدانید؟ شمعون پتروس جواب داد تو مسیح پسر خدای زنده هستی. آنگاه عیسی گفت ای شمعون پسر یونا، خوشا به حال تو. خوشا به حال تو یعنی چی؟ چون تو این را از انسان نیاموختی، بلکه پدر آسمانی من آن را بر تو مکشوف ساخته است. پس چی؟ اینجا داره مسیح میگه که چون اگر یه انسان دیگه بهت میگفت من مسیحم، خوشا به حالت نبود، چون یه انسانی دیگه بهت گفت دیگه، تو گوشت اومد. ولی اینجا خوشا به حالت که پدر آسمانی من این رو به تو نشون داد. پدر آسمانی چجوری نشون داد؟ تو قلب شمعون پتروس نشون داد که این عیسی مسیحه. این مسیحه، همون مسیحی که سالها همه دنبالش میگردن. مسیح یعنی نجات دهنده. اون نجات دهنده اینه. این یه پیغمبر دیگه نیست، اون یکی نیست، این پیغمبرای دیگه که منتظرش بودین نیست، این نجات دهنده است. پس یادمون باشه صدای خداوندی که دنیا را آفرید داخل قلب ما خیلی مهمه. وقتی اون صحبت میکنه آب حیات میاره. بعد میگه به تو میگویم که تو پتروس هستی و من بر این صخره کلیسای خود را بنا میکنم. میگه حالا که چون خداوند تو قلبت صحبت کرد، تو یه آدمی هستی که من میتونم کلیسای خودم رو تو بنا کنم. حالا کلیسا یعنی چی؟ جایی نیست که فقط همه میرن مثلا دست میزنن میخونن یه چیز گوش میدن. کلیسا جایی که خداوند میاد اونجا. خداوند وقتی شما صدای خداوند رو که تو قلبتون میشنوین، 6 دقیقه دیگه وقت داریم، صدای خداوند رو که تو قلبتون میشنوین، اگر صدای خداوند رو خودتون تو قلبتون بشنوین، اون وقت مسیح میاد میگه آها الان من میتونم یه جایگاهی تو قلبت بسازم که خود خداوند بیاد اونجا چیکار کنه؟ زندگی کنه. خب یادتون باشه بعضی ممکنه بگن خب به ما نگفتیم ما چجوری صدای خداوند رو بشناسیم؟ صدای خداوند رو تو قلبتون میشناسین، میشنوین. یه خوردم طول میکشه تا متوجه بشین، چون صدای دیگه هم زیاده، ولی صدای خداوند همیشه آرامش میاره. صدای خداوند ترس نمیاره. ترس نمیتونه از خداوند باشه، چون در خداوند ترس وجود نداره. ترس از شیطون میاد، چون خودش وجودش ترسه. شیطون نمیترسه، وجودش ترسه. شیطون هیچ وقت دروغ نمیگه. انجیل میگه وجود شیطون دروغه، ذاتش دروغه. پس هر چیزی که اومد بدن شما رو لرزون، دلشور آورد، از صدای خداوند نیست. خب حالا همین پتروسی که عیسی مسیح بهش گفت آفرین خوشا به حال تو صدای خداوند رو شنیدی، 3-4 تا آیه پایین‌تر ببینید چی اتفاق میافته. تو همین یه لحظه بود با هم دیگه داشتن صحبت میکردن. خب همون متی، همون باب 16، اونجا آیه 19 بود. اینقدر عیسی چیزای خوب بهش گفت چون حقیقت رو گفت. حالا میاد آیه 21، 2 تا آیه پایین‌تر. از آن زمان عیسی به آشکار ساختن این حقیقت پرداخت و به شاگردان خود گفت که او میبایست به اورشلیم برود و در آنجا از مشایخ و سران کاهنان و ملایان یهود رنج بسیار ببیند و کشته شود و روز سوم زنده گردد. اما پتروس، این همون پتروسا، اما پتروس عیسی را به کناری کشید و با اعتراض به او گفت خدا نکند، خیر خداوندا، هرگز برای تو چنین اتفاقی نخواهد افتاد. عیسی مسیح برگشته به پتروس گفت دور شو ای شیطان، تو مانع راه من هستی و افکار تو افکار انسانی است نه خدایی. خب عیسی مسیح به خود پتروس که نگفت ای شیطان، که چون 2 تا آیه قبل گفتش که حالا که خود صدای خداوند رو شنیدی، من کلیسای خودم رو تو بنا میکنم. اینجا منظورش این بود که اون حرفی که اون داری میزنی، اون شیطون اومد تو رو گول زد. 2 دقیقه قبلش خداوند با قلب پتروس صحبت کرد. پتروس
یه چیزی رو گفت که زندگی داشت. 2 دقیقه بعدش یه صدای دیگه اومد. پتروس فکر کرد اون از خداونده، ولی چی؟ خود عیسی مسیح گفتش که تو داری از ترس صحبت میکنی. اگر خداوند بخواد که من جونم رو برای بقیه بدم، خواست خداوند بود. پس از کجا میفهمیم کدوم صدا از خداونده؟ یه صدا حیات میاره، یه صدا چیکار میکنه؟ مرگ داخلی میاره. پس این شکلیه که ما متوجه میشیم که کدوم صدا از خداونده که دنیا رو آفرید، خداوند پرمحبت، کدوم صدا از شیطونه. این آیه رو بعداً بریم بخونین. اونم که انجیل ندارن برین یک کاری بکنین، انجیل یوحنا رو پیدا کنین. اگرم ندارین به خداوند بگین که خداوندا من میخوام از این بعد جزء گله خودت باشم. من میخوام از این بعد صدات رو بشنوم. من از این بعد دوست دارم که یک کار بکنی که من صدای قلب خودم رو بشنوم، با قلب خودم صحبت کنم، بگم بابا جان چطوری؟ حالت چطوره؟ قلب داد میزنه، میگه بابا حالم خرابه، اصلا با من صحبت نکن. شروع کنیم به قلب خودتون دلداری بدین. آیا میشه؟ باور کنین میشه. من بارها این کار رو اون اوایل میکردم. الان خب خداوند به قلب من دلداری میده. من با قلب خودم، خداوند به من یاد داده بود تو قلبم که با قلب خودت شروع کن صحبت کردن. یکی ممکنه میگه من که نمیتونم با قلبم صحبت بکنم. شما صبح تا غروب من و شما داریم با فکرمون صحبت میکنیم. چند بار از فکرمون خواستیم با ما کمک کنه؟ نظرت راجع به این چیه؟ آیا این معامله رو بکنم؟ خب دارین سوال میکنین از مغزتون دیگه. آیا این ماشین رو بخرم؟ آیا برم اون وارد اون کار بشم؟ آیا دانشگاه برم؟ آیا با این دوست دختر آشنا بشم؟ آیا با این دوست پسر به هم بزنم؟ همش از اینجاست دیگه. قلبه بیچاره بیشتر خفه میشه، میگه بابا جان یکی با من صحبت بکنه. ای خدا با من صحبت بکن. ای کسی که من رو داری با من صحبت بکن. پس صدای خداوند رو در قلبتون میشنوین. ما اول باید صدای خودمون رو بشنویم. بعد عیسی مسیح میگه که شما بیاین تو گله من، گوسفند من بشین. من هیچ وقت شما رو نمیکشم، من هیچ وقت شما رو نمیخورم، من هیچ وقت شما رو به چراگاه‌های بد نمیبرم، چون من کلام خداوند هستم که اومدم رو زمین. انجیل میگه کلام خداوند اومد رفت رو صلیب برای ما میخکوب شد. خود خداوند بارها سعی کرد یک کاری بکنه ما گناه نکنیم. کلامش اومد با آدم و حوا صحبت کرد، گوش نکردن. خودش یک کاری کرد، گفت خب حالا دیگه چاره ای نیست دیگه، من خدای دنیام دیگه. مثل پادشاهی که یه حرفی میزنه، گفت الان میرم کلامم رو، که عیسی مسیحه، انجیل یوحنا میگه کلام خدا زنده شد. گفت الان میرم کلامم رو صلیب میخکوب میکنم، کلام خودم رو میکشم که کلام من برای ملت چیکار کنه؟ جون خودش رو بده. کلام من عوض نمیکنه شما رو، عشق من شما رو عوض میکنه. عشق خداونده که شما رو عوض میکنه. ولی اگر باش صداشو نشنوین چجوری میدونین که شما رو دوست داره؟ پس کلام خداوند رو میشنویم، نه که به خاطر از این که از زندگی هامون رو درست کنیم. کلام خداوند رو میشنویم که به ما بگه که چقدر ما رو دوست داره. و در کلام خداوند هیچ وقت ترس نیست. شما رو به کلام خداوند میسپارم. خدا نگهدار شما.